آغاز استخراج از 8 حلقه‌چاه جدید نفت در آمودریا. تعداد چاه‌های نفت فعال افغانستان به چند حلقه رسید؟ روزانه افغانستان چه مقدار عواید از استخراج نفت به دست می‌آورد؟ و دیدگاه مقامات امارت اسلامی در مورد استخراج نفت و وعده‌هایشان به باشندگان ولایت سرپل. د دې څخه په اولنۍ درجه کې باید د سرپل ولس برخمن شي. ملا عبدالغنی برادر، معاون اقتصادی ریاست الوزراء، 8 حلقه‌چاه جدید استخراج نفت حوزه نفتی آمودریا را طی مراسم افتتاح نمود. در این مراسم علاوه بر ملا برادر، شهاب الدین دلاور سرپرست وزارت معادن و پترولیم و مسئولین ولایت سرپل نیز حضور داشتند. معاون اقتصادی ریاست الوزراء طی سخنانی در این مراسم گفت: امارت اسلامی به توسعه متوازن همه ولایت‌ها توجه داشته و امروز شاهد افتتاح بخشی از یک پروژه مهم در ولایت سرپل هستیم که نفع بیشتر آن به باشندگان این ولایت خواهد رسید. با گفته ملا برادر، با آغاز این پروژه مهم، یک شفاخانه بزرگ مجهز، سرک معیاری و یک بند آب طبق تقاضای مردم اعمار خواهد شد که برای هزاران تن فرصت کاری فراهم و نقش مهم در رشد اقتصادی و افزایش عواید کشور خواهد داشت. د دې څخه په اولنۍ درجه کې باید د سرپل ولس برخمن شي. ملا عبدالغنی برادر از شرکت قراردادی این پروژه خواست تا طبق قرارداد کار پروژه و با در نظر داشت نیازمندی های مردم این ولایت در این ولایت پروژه های عامل منفعه را آغاز و در وقت معین آن تکمیل نماید. په هر بخش کې چې د دوی ضرورت دي هغه ضرورتونه باید د دوی له په نظر کې ولرو. شهاب الدین دلاور سرپرست وزارت معدن و پترولیم همراه با معاون اقتصادی ریاست الوزراء به منظور افتتاح 8 حلقه‌چاه جدید حوزه نفتی آمودریا که به ولایت سرپل سفر نموده بود، درباره پیشرفت‌های کاری این پروژه صحبت نموده و افزودند با حفر و فعال نمودن 8 حلقه‌چاه جدید، تعداد چاه‌های فعال نفت افغانستان به 17 چاه رسیده است و سطح استخراج روزانه به 800 متر مکعب بلند رفته است. وی افزود که قرار است در آینده نزدیک به تعداد 10 حلقه‌چاه‌های جدید نیز حفاری گردد که با فعال نمودن آنها سطح استخراج افغانستان نیز بلندتر خواهد رفت. وی در مورد فرصت‌های کاری صحبت نموده و گفتند در این پروژه بیش از 550 انجینر و کارمند به صورت مستقیم و تعداد زیاد دیگری به صورت غیر مستقیم مصروف کار هستند. چې په کوم ځای کې دغسې معدنیات لکه دلته چې د سرپل په ولایت کې الله پاک موږ ته راکړي. ملا عبدالغنی برادر، معاون اقتصادی ریاست الوزراء، نیز استخراج نفت را در بخش خودکفایی یک گام مثبت دانسته و به فراهم نمودن خدمات اجتماعی بیشتر برای باشندگان سرپل تاکید ورزیدند. نو موږ بس هغه اهم پل اهم ضرورت به د ولایت له سړی راپکې. نفت مهمترین منابع تامین انرژی در جهان امروز شناخته شده است. از این رو نفت در معادلات اقتصادی، سیاسی جهان اهمیت راهبردی دارد و در پروسه روابط بین الملل نقش مهم میتواند ایفا کند. همچنان
ملا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست الوزراء در مراسم استخراج نفتی حوزه آمودریا ضمن اشاره بر منابع عظیم طبیعی افغانستان در مورد اهمیت و ارزش نفت در جهان و کشور ما گفت که افغانستان از نظر منابع طبیعی یک کشور غنی در جهان است، اما در کنار سایر معادن نفت آن سرمایه مردم افغانستان است که در اقتصاد کشور ما می تواند به آن تکیه کند. نفت مهمترین و در عین حال سیاسی ترین محصول اقتصادی جهانی امروز به شمار می رود و یکی از منابع مهم عواید برای کشورهای صادرکننده نفت و همچنان ماده خام اصلی در پروسس تولید در کشورهای وارد کننده نفت می باشد. از سوی نوسانهای قیمتی نفت می تواند به دلیل وابستگی زیاد آن به عواید نفت تأثیر خاص بر اقتصاد کشورها داشته باشد. به همین دلیل رشد اقتصادی و نیز عدالت اجتماعی بدون شک متأثر از عواید نفت نخواهد بود. امارت اسلامی افغانستان با تعهدی که در برابر کشور و مردم دارد همیشه در صدد آن است تا مسیری را برای داشتن یک اقتصاد قوی سراغ کند و مردمی که سالهای متمادی بالای گنج خوابیده اند ولی بدون گنج اند منبد با استفاده از این تحفه خداوندی دیگر زجر ناتوانی را نکشند و زمینه هایی را که در شرایط کنونی که می تواند اقتصاد افغانستان را حمایت کند توسعه داده و از عواید آن در بخش های اقتصادی بهره‌مند اقتصاد کشور تقویت گردد و افغانستان در زمینه نفت به خودکفایی برسد. بنابراین همین هدف و امیدواری امارت اسلامی قرار دارد. استخراج نفت حوزه آمودریا را با یک کمپانی چینی به تاریخ 15 جدی سال 1401 امضا نمودند. این قرارداد میان وزارت معادن و پترولیم و شرکت چینایی کمپلک در حضور ملا عبدالغنی برادر معاون اقتصادی ریاست الوزراء به امضا رسید. مساحت مجموعی این حوزه 4500 کیلومتر مربع بوده که شامل ساحات قشقری، زمردسای، بازارکمی، آقدریا و انگوتک در ولایت‌های سرپل، جوزجان و فاریاب می باشد. بر مبنای معلومات در 5 ساحه اکتشاف شده 87 میلیون بیلر تل تخمین شده که با اکتشاف بیشتر ساحات تولید روزانه پروژه نفت و گاز قشقری از 200 تن به 1000 تن خواهد رسید. بنابراین این مقدار واقعا در کاهش قیمت نفت در کشور بی‌نظیر خواهد بود و با مرور زمان با اکتشافات بعدی افغانستان در بخش نفت خودکفا خواهد شد. ناگفتن نباید گذاشت که پروسس تیل و مواد نفتی این حوزه در افغانستان صورت می‌گیرد و طبق این قرارداد شرکت قراردادی در سال اول مبلغ 150 میلیون دلار سرمایه‌گذاری خواهد کرد و سپس مجموعه سرمایه گذاری خود در این حوزه را به 540 میلیون دلار افزایش خواهد داد.